مشخص واقعا قدیمیه این روستا. جالبه. خب اینجا مشخصه یه حالت حسینیه مانند یا کاروانسرا داره. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. من امروز به یک روستای تاریخی به نام روستای قارنه در حدوداً 40 کیلومتری شرق اصفهان اومدم. اینجا نزدیک بهارستانه. این روستای تاریخی به نام قارنه حدوداً 7000 سال قدمت داره. منم خودم این روستا رو نمیشناختم تا اینکه توی یکی از گروه‌های تلگرامی دیدم که تور اینجا رو میذارن، بریم و بافت تاریخی این روستا رو با هم ببینیم. مشخص واقعا قدیمیه این روستا. درو حداقل مال 100 سال پیشه. روستای تاریخی قارنه. یه روزی آدم اینجا زندگی میکرده واقعا. خب بالاخره دور شدن از هیاهوی شهر و اون زندگی متمدنانه و دیدن این صحنه ها هم هر چند وقت یک بار میتونه خیلی جذاب باشه. بریم یک کم این خونه هایی که دیگه خراب شده و یه مخروبه ازشون به جا مونده رو ببینیم. یکی هم خطرناک، امکان ریزش وجود داره. به هر حال دور شدن از زندگی شهری و رفتن توی روستاهایی که چند صد سال چند هزار سال قدمت دارن و دیدن این بافت‌های تاریخی خودش یه نوع تنوع و باعث میشه روحیه آدم یکم باعث تنوع و تغییر روحیه میشه و به نظر من که جذابه. من خودم عاشق طبیعت گردیم ولی خب از دیدن جاهای تاریخی هم لذت میبرم. الان دیگه همه اینا شده مخروبه. ببین جالبه. تاخچه ها. یه روزی آدم اینجا زندگی میکرده. خب اینجا مشخصه یه حالت حسینیه مانند یا کاروانسرا داره. بله حسینی است، چون نخلم برای عزاداریه تا ایام محرم. راجع به این روستا بگم که در مجاورت یک کوهی به نام کوه قارنه واقع شده. همین کوهی که میبینید. این روستای قارنه هم گفته میشه توسط قارن پسر کاوه آهنگر بنا شده. به این جور جاهایی که کوچه سرپوشیده میشه بهش میگن سابات. تو محله‌های قدیمی اصفهان و شهرهای قدیمی هم هست. تو ویدیوی روستای خشویی هم اگه دیده باشید از این جور سابات ها هست. خب دیگه من
سعی میکنم بهتون کامل نشون بدم. گفتم که بافت این روستا تاریخیه و قدمتش به 3000 تا 7000 سال قبل برمیگرده. ببینید حیات یه خونه بوده مشخصه، دیگه شده مخروبه و کسی زندگی نمیکنه. این خونه هم بازسازی شده و ببینید حالت بادگیر ساخته. البته این نقاشیه اون مشکی ها که میبینید فرو رفته، یا بادگیر واقعا نیست. این خونه‌شو به این شکل ساخته و داره استفاده میکنه. این هم که حالت گنبدی داره مشخصه یه آب انبار کوچیک بوده که خراب شده. اینجا چیه؟ حالت یه قبرستون کوچیک داره یا یه امامزاده؟ درش هم از داخل قفل شده. یه مسجد هم اینجا داره، مسجد سید الشهدا. دوباره از این ساباتا. اینم حیات مسجد. اینم مشخصه این برج و باروی شهر بوده. راه رفتن بین این دیوارهای کاهگلی و قدیمی واقعا حس خوبی به آدم میده. اینجا هم بنبسته. خب ما این دوراهی اون وقت رفتیم به این سمت، حالا بریم به این سمت. در قدیمی رو ببینید. اصلا دیدن این درهای حال هوای خوبی داره، یه حس خوبی داره. این کنار درهای خونه ها به طرفش تاقچه داره. باز رسیدم به یه دوراهی. خب ما این دفعه بریم به این سمت. ببینید خونه خیلی هم قدیمی نیست چون دیوارش گچکاری شده. آها موقع بودیم. اینجا مشخصه سنگ فرششو دارن تازه درست میکنن. این هم یه نمای دیگه
از این روستای تاریخی. این نما خیلی قشنگه، داره یه بارون خیلی ریزی هم میاد، هوای خورده سرده ولی خب خیلی باحاله، یعنی لذت بخش. دوباره رسیدیم به این حسینیه. یه سگم اون طرف این دیواره، من خودم نمیبینمش ولی خب میتونم پایه این مربع رو بلند کنم. این سگ کجاه؟ در این خونه بازه، کاش میشون توشم ببین. اینم یکی از برج و باروهای دیگه شهر. یه سری باغات هم اینجا داره که حالا نمیدونم دیگه استفاده میشه یا نه، ولی خب مشخصه که انگار خوش شده یا در حال خوش شدنه. یه سری زمینهای کشاورزی هم اون سمت هست. ببینید سقف ریخته و اینجا شده آوار. اینجا سقفش هنوز سالمه. اینجا هم سقفش سالمه تا حدودی.